مجموعه بازار وکیل یا وکیل الرعایا یکی از مشهورترین بازارهای سنتی و تاریخی ایران است. این بازار به فرمان کریم زند ساخته شده و در مرکز شیراز قرار دارد. ساخت بنای این بازار از سال 1137 خورشیدی آغاز شد و تا سال 1156 توسعه و تکمیل یافت. این اثر در تاریخ 17 تیر ماه 1351 به عنوان یکی از آثار ملی ایران به ثبت رسید. از نکات جذاب این بازار، دیوارها و نقش‌های سنتی همچنین در قدیمی آن است. همچنین در بازار وکیل شما حجره یا همان مغازه‌هایی را مشاهده می‌کنید که به سبک قدیم ماندند و هیچ تغییری نکردند. بازار وکیل در زمان راه اندازی خیابان زند بخشی از وسط آن تخریب شده و به دو بخش تقسیم می شود. بازار وکیل شمالی و جنوبی. در این بازار اجناس مختلفی از قالی و قالیچه تا لباس و پوشاک و همچنین ظروف مسی را می توانید مشاهده کنید.
اگر این ویدیو رو دوست داشتید خوشحال میشم حتما اون رو با دوستانتون به اشتراک بذارید. لایک و کامنت رو فراموش نکنید و برای اطلاع از ویدیوهای بیشتر و خفن‌تر حتما چنل ما رو سابسکرایب کنید.